در زندان یک انگلیس آمد که ما تحقیق میکرد. ما گفتم می تحقیق تو اجباری هست؟ اگه اجباری میکنی که از دستا و پای مرا بسته میکنی، زولانه میپرتی، ولچک میپرتی، تحقیق کن. او گفت نه اختیاری هست. گفتم اگه اختیاری هست من که تو گپ نمیزنم. گفت چرا؟ من گفتم شما انگلیس ها که هستین، در جنگ اول افغان انگلیس شما تروریست بودین، در جنگ دوم افغان انگلیس شما تروریست بودین، در جنگ سوم افغان انگلیس شما تروریست بودین و آل هم شما کت تروریست های امریکایی آمدین و ما را میکشین و اولادهای ما را میکشین و بمبارد میکنین. من نمیخوایم که تاریخ زندگی من امرای تو سیاه شود. اما تا ایران ماند. ما گفتم من لباس زندان قبول دارم که تو شیشتن قبول ندارم. دیگه گفتم من نخواه، اگه به اختیار ماست. اگر به زور میخوای به زور دیگه هر چیز از استان می بگوین، به گپ شما و به زور که است شما هر چی که میگین بگوین. اما من نمیخوایم تاریخ زندگی ما با شیشتن امرای تو سیاه شود. چون حقیقتا تروریست تو انگلیس هستی، تو دشمن الله و رسول هستی.